البته باز هم آمدیم تا تولیدات وطن به شما زیاد بارش معلومات بدیم و تقدیم کنیم. یک 15-20 نفر خانم هستند در بخش دزدوزی کار میکنند، یک 10 نفر هم در بخش یخک است که یخک میکنند. اینجا بای ما را اینجا مرکز دزدوزی است، گل کار شده، پیشوری کار شده، سر شانه کار شده، تکش بخمل کوریایی است، جنس خوبش ولی است. اینجا ما موردوزی است، آستین کار شده، صرف یک پیشوریش کار شده. ما بخمل ابریشمی هم داریم و در کارخانه ما جنسی را کار نمیکنیم که جنس بی کیفیت باشه، جنس با کیفیت کار میکنیم. دیگه بخمل ابریشمی هم داریم که بخمل ابریشمی رو ما از دبی وارد میکنیم، میریم اینی بخمل رو ما از دبی وارد میکنیم. بله، این 6 نمبر میگن، یخک 6 نمبر کار میشده. این یخک رو ما از دبی میاریم. بله، موادش تمامش از دبی است که دوخت از یکم مشکل تر است از خودت که کده؟ آه، بسیار مشکل است. خودت کار خوب بسیار ماشین و کمپیوتری سرعت شمزیات است و بسیار سرعت میدازه، ولی نظر به خواست مشتری تراحی میشه، بعد از او به حساب روی کاغذ پاتن ازی کشیده میشه، از روی کاغذ یک سمپل میگیریم. عزیزای دلم، امیدوار هستم خوب و صحتمند و سر حال باشین و مثل همیشه چینل خودتان پنجره افغانستان بیننده باشین. عزیزای دل، باز هم معش و مسومی با یک برنامه جدید در خدمت شما هستم. البته باز هم آمدیم تا تولیدات وطن بر شما عزیزا دربارش معلومات بدیم و تقدیم کنیم. یکی از محصولاتی که در این اواخر بسیار زیاد یعنی دوستا قسمه است که ضرورت هر کی است، یعنی تمام خانم‌ها، دختر خانم‌ها به حجاب ضرورت دارن که هر جایی که میرن از حجاب استفاده میکنن و در این اواخر بسیار زیاد مودم شده و خوبیش است که قبلا که بود فقط به یک رنگ بود، رنگ سیاه، ولی فعلا دیزاین‌های مختلف، رنگ‌های مختلف و خوشبختانه امروز در کابل خود ما یک کارخانه ایجاد شده که حجابای عربی بسیار زیاد مقبول تولید میکنن که تولیدات وطن خود ماست. عزیزای دل، ما هم آمدیم در این کارخانه تا بر شما عزیزا معلومات بتم درباره حجابا. اینکه دوستای عزیز، چگونه در این کارخانه حجاب تولید میشه، بیننده برنامه ما باشین که با مسئول کارخانه صحبت میداشته باشیم. ما رو هم ببینید. که برتان گفتم آمدیم به کارخانه تولید حجاب در افغانستان خود ما و شهر کابل. همچنان دختر خانمای خوش سلیقه بیننده برنامه ما باشین که حجابای بسیار مقبول و مدل های جدید براتون معرفی میکنیم. فعلا هم مسئول کارخانه با ما هستن. سلام علیکم. سلام علیکم، خدمت شما خوب هستین. بخیر، تشکر، سلامت باشین. زنده و سلامت باشین. میشه که بر هموطنان یک معرفی داشته باشین؟ قیس حبیب‌زاده هستم، یک تن از مسئولان کارخانه کارگاه خیاطی ملکه الخلیج. بسیار خوب، خوش شدیم قیس جان عزیز. بر ما اینه بگوین که چی مدت میشه که کارخانه شما شروع به فعالیت کرده؟ ما حدود 5 ماه میشه که کارخانه ما رو آغاز به فعالیت کرده. بسیار خوب. کابل لیسه مریم. بسیار عالی. چطور است فروشات، بازار چطور است و از اینکه چنین کارخانه را ایجاد کنین چی انگیزه باعث شد؟ شکر الحمدلله، کار خوب است. کار از وقتی که فعالیت کردیم، آغاز به فعالیت کردیم، کار خوب است.
قبلا که بود همه اجابا از کشورهای خارجی مثل عربستان و ترکیه داخل افغانستان میشد. چی باعث شده که چنین کارخانه‌ای را شما ایجاد کردید؟ قبلا ما از دبی اجاب وارد میکردیم افغانستان. فعلا ما خودمون می کارخانه را ما کارخانه مون در دبی بوده. رامین جان مسئول کارخانه که 14 سال تجربه کاری در بخش اجاب داره. باز ما ایره فعال کردیم در افغانستان می کارخانه کارگاه تولیدی را فعال ساختیم. بسیار خوب. خب برای ما ایره بگوین که چی تعداد نفر اینجا مصروف کار هستند؟ در کارخانه ما حدودا 20 نفر در بخش خود کارخانه کار میکنن. دیگه 15-20 نفر خانم هستند در بخش دزدوزی کار میکنن. یک 10 نفر هم در بخش یخک هست که یخک میکنن حجاب های ما را. بسیار خوب. امی مشکل ترین کار در بخش حجاب چی است؟ مشکل ترین کار در بخش حجاب هم دزدوزی است که بخش دزدوزی که خانم ها دزدوزی میکنن مشکل تر است. بسیار خوب. و خانم هم در داخل کارخانه کار میکنن یا نه؟ نه بخش از او جداست و در جای کار میکنن. بسیار خوب. و خوبیش همی است که دوستا در این شرایط زمینه ایجاد شده برای خانم ها که به تعداد 15 نفر تقریبا گفتن بله. که کار میکنن در این شرایط واقعا جای خوشبختی است. و امید دزدوزی هم شما گفتین بسیار کار سخت است. من که فکر میکنم بجز خانم های کار دیگه کس کلام نمیتونه. نه خیر نه مردا کلام نمیتونن این کار بجز از خانم ها. بسیار خوب. روزانه چقدر تولید حجاب دارین؟ روزانه حدودا 200 تا 150 تا تولید داریم ما در این کارخانه خودمون فعلا. بسیار خوب. و جاهای قراردادی هم دارین با بعض فروشنده ها؟ بله آلیسی مریم یک اوتیزان یک 10-15 دکاندار است که از پیش ما جواب میگیرن. بسیار عالی. درباره کیفیت مواد که مثلا تکش می باشه مواد خامش می باشه درباره زی بر معلومات بتین، اینا داخلی هستن یا از خارج از کشور است؟ از ما موادش از دبی میریم. بسیار خوب. یخک از دبی میریم، تکش از بعضش از میجا میخریم، زیاترش ما از دبی میریم. کیفیت بالا جنس خوبش ما اینجا تولید میکنیم. بسیار عالی. یعنی اگر از داخل خود افغانستان استفاده کنید شاید کیفیتش کم پایین تر باشه. داخل افغانستان هم خب کیفیت خوب داره، خب از نسبت به اینجا اوجه خوب تر است. از دبی که وارد میکنیم طرف خوب تر است. بسیار عالی. نظر اگر مقایسه کنیم در ارزیابی حجابایی که تولید شده در کشور خود ما در این 5 ماهی که شما تولید کردین با حجابایی که از دبی می آوردین، چقدر رضایت مردم جلب کرده؟ دوختش نسبت به دبی خارجی دوختش خوبتر است، به خاطر که دیزاین از کل چیزی که دیزاینر ما است رامین جان است، دوخت خوبتر میکنن، جنس کیفیت بالا ما وارد میکنیم بریم. تو وقتم شده که این حجابای داخلی را دیده باشن هموطنهای ما فکر کرده باشن که حجابای عربی است؟ زیادترش هست. فعلا هم که مردم میبینید فکر نمیکنه که یا وطنی است، فکر میکنه که یا خارجی است. بسیار خوب. خب دوستان شروع میکنیم درباره از یا معلومات میگیریم درباره هر حجاب و دیزاین های مختلفه که داره، صحبت های ما ادامه داره. همچنان نحوه ساخت حجاب هم بیننده برنامه باشین که از کارخانه ما برتون. که از این حجاب شروع میکنیم، قیس جان درباره از این حجاب برام معلومات بدین، درباره جنسیتش. حجاب موکز دزدوزی است، گل کار شده، پیشوری کار شده، سر شانه کار شده، تکش بخمل کوریایی است، جنس خوبش والی است. این بخمل شما از داخل افغانستان گرفتید؟ این بخمل از داخل افغانستان گرفتیم بله. و این مورایی که در این دزدوزی شده باز زود کنده نمیشه؟ خراب نه خیر نه، دوختش بسیار محکم دوخت کردنش. بسیاری جایا هست که حجاب میخرن، شخصا خودم وقتی که میخرم اگه یک بار دو بار بشویمش در ماشین باز زود این مورایش کنده میشه؟ نه اینا انشالله که کنده نمیشه یا محکم دوزی شده. اینا در کدام سایز هست؟ این 4 سایز دارد. سایز 54 است، 56 است، 58 است، 60 است. بسیار خوب. با کدام رنگ؟ با 6 رنگ داره که سبز است، سیاه است، قهوه‌ای است، طلایی است، پوست پیازی است، این رنگ هست. بسیار خوب. موضوعی که من در ابتدای برنامه یادآور شدم دوستان، قبلا که بود جواب فقط به یک رنگ بود سیاه. بسیار کم اگه داشت کم طلایی یا نقره‌ای استفاده میکردن بسیار کم بود. حالا رنگ و رنگ شده، رنگ‌های بسیار مختلف. بیشتر این رنگ‌هایی که شما استفاده میکنین کدام رنگ است و این رنگ‌ها را نظر به چی، به کدام دلیل استفاده میکنین؟ رنگ‌هایی است که مشتری خوش میکنن و
برای ما سفارش میتنید یا را که از می رنگ ها و دیزاین ها را بر ما جور بکنید. بسیار خوب، موضوع خوب یادآور شدین. سفارشات مشتری ها را میپذیریم؟ بله میپذیریم، هر نوع سفارش باشه ما میپذیریم. اگر کم هم باشه، مثلا یک دونه دو دانه باشه مشکلی نیست؟ یک دونه دو دانه خود نمیشه، یک دونه کم از 12 دانه کم نباشه. خب از 12 دانه بیشتر باید باشه؟ 12 دانه زیاد باشه کم نه. اینجا یک جا به دگام است، بسیار جد مقبول هم است که سادگک است، فقط هم یاستینایش کار شده. درباره زیاد معلومات بکنیم اینجا ما موردوزی است، آستین کار شده، صرف یک پیش ریش کار شده. بسیار مقبول است. امی تکه بخمل هم چند رقم داره، چند نوع داره نی؟ امی یگان توش کس زود خاک میگیره یا گرد خاک دیش میشینه، باز بسیاریش کس زیاد خوبش میباشه که بخمل ابریشمی میگن فکر کنم. ما بخمل ابریشمی هم داریم و در کارخانه ما جنسی را کار نمیکنیم که جنس بی کیفیت باشه. جنس با کیفیت کار میکنیم. دیگه بخمل ابریشمی هم داریم که بخمل ابریشمی رو ما از دبی وارد میکنیم، میریم اینی بخمل ها رو ما از دبی وارد میکنیم. در بین زیاد بعض بسیار تعداد کمی است که ما چی میکنیم، از میجا میخریم جنس شد تکیشه. بیشترش از دبی میاد؟ بله زیادتر موادای ما از دبی است. و این یخک و دیزاین هایی که در اینا کار میشه یا از دبی میاد دیگه؟ بله این موادایش تمامش از دبی است. این هم یخک است؟ این موره است، موره کریستال میگنش موره است. خب بسیار مقبول است. دوستا شما در تصویر رو میبینین که بسیار یک دیزاین مقبول داره. درباره دیزاین های ازیا بر ما بگوین، این دیزاین هم از خارج از کشور است یا اینجا هم دیزاینر دارین؟ دیزاینر ما قبلا هم براتون گفته بودیم که رومین جان است، خودش تجربه کاری 14 سال در دبی در بخش جاب داره و فعلا هم کارخانه را که فعال کرده. دیزاینر ما رومین جان است. همچنان دوستای قسمت هم یک جاب بسیار مقبول است، برنگه که پوست پیازی میگن که نمونش خودمون پوشیدیم که میتونین ببینین، بسیار یک جاب مقبول است. اینا دیگه دیزاینای کوزه ای است دیگه؟ بله دیزاینای کوزه ای است، یخک دار. بسیار خوب، درباره این تیکش معلومات بدین، درباره یخکش برام معلومات بدین. تکی بخمل کوریه است. بسیار خوب. تکی بخمل کوریه است، یخکش هم یخک چی است؟ یخک اصلی کار بکنیم، یخک کرستال اصلی کار کنیم. یخک های خورترک خورترک. بله شش نمبر میگن، یخک شش نمبر کار میشده. این یخک هم از دبی میاد؟ بله موادش تمامش از دبی است که و این چادر هم داره، باز چادرش هم رنگ خودش است. بسیار خوب. تمام حجابایتان چادر دارم رای خود؟ اینیام پشت سر حجاب. بله میشه دوستان ببینن که بسیار مقبول این قسمت تخته پشتشم یخک کار شده و آستینایشم بسیار زیاد مقبول یخک کار شده. یخکشم یخک افرنگ است؟ بله یخک افرنگ است، یخک اصلی کریستال. بسیار عالی. و اینی هم چادرش است، چادرشم هم رنگش بسیار عالی. بله دوستان میبینین که چادرشم هم رنگش. تمام حجابایی که شما تولید میکنین چادر داره دیگه؟ بله تمامش چادر داره، بدون چادرش نیست. بسیار خوب. چادرم هم رنگش است. بسیار عالی. و یگان جای که هست در دکان ها که باز میبرن حجاب ها رو میگن چادرش نیست، چون که چادرش چی میکنن؟ هستن کارخانه هستن که حجاب تولید میکنن بدون چادر. بدون چادر که باز دکان دارم که میره بدون چادر پس به مشتری میده. بسیار خوب. امی تکی بخمل اصل و بدلش دوستا از چی بفهمن؟ که اصل بدل بخمل، بخمل یک رقم بخملی است که جنس خوب نداره و کش میته که وقتی قیچی کاری هم شوه خود جمع میکنه، جمع میکنه وقتی که میشه بغلش. بله وقتی که پوشیدم شوه کوره بپوشانم امیدم دوخت هم صحیح نمیبره، کش میکنه خود. باز اصلی که است بخمل، اصلی که است تو پاک صفا می مثل که اینجا بخدید یک قسم افتاده هم است. این وزن دار است، بخمل وزن دار است، رنگ دار است. اینا دوستا اینجا یک اجابه دگام است با یک رنگ بسیار مقبول، رنگ لاجوردی. رنگ لاجوردی یا یخکش یخک افرنگ کریستال کار شده، چادر داره یا هم از همون دیزاین است ولی یخکش فرق میکنه. دیزاینش دیزاین یخکش فرق میکنه. بسیار عالی. یا هم چادر داره؟ بله تمام از یا چادر داره که واینی هم پشت سر ایجاب است. بسیار خوب. اینا کلش به مو سایزی که در اول گفتین به مو سایز میکنه؟ بله یا کلش دو رنگ است، این چهار سایز است. و رنگایشون هم یک چیز میشه یا نه تفاوت داره؟ رنگش هم رنگ است، بعضیشون که تفاوت داره، یک دو رنگ سه رنگ در بین تفاوت می داشته باشد، کلش یک رنگ مثال نو رنگ اش رنگ کار میشه. بسیار خوب. بسیار خوب دوستا، این قسمت هم است که اجابای بسیار مقبول است، رنگ زیتونی که بسیار کمی رنگ دیده شاید باشین در اجاب، بسیار یک رنگ مقبول است که یگان تا از هموطنای ما هستن چشمایشون هم رنگ می باشه، بازی رنگ اجاب که بپوشن بخی دیگه نمود می تزیاد. این اجاب که از دیگه تا آخر یخک کار شده؟ بله این یخک کار شده، دو طرف کار شده یخکش. بسیار خوب. آسینایش است. بله دوستا در تصویر میبینن که بسیار ظریف کار شده و امی خواست مشتریان فرق میکنه، یکان تا بسیار پرکار دوست دارن و یکان تا ظریف دوست دارن. بله زیادترش فعلا نمی کم کار زیاد انتخاب میکنن. بله بسیار خوب.
باز پرکارم هست دیگه در کارخانه خیلی. بله پرکارم داریم که باز در پرکار میرسیم بخیر معرفیش میکنیم. بر علاوه از اینکه دیزاینر خود شما اینا رو دیزاین میکنه، اگر مشتری خودش یک دیزاین براتون بته او رو میگیرین؟ بله مشتری که اگر خود سفارش بده ما قبول میکنیم، براش جور میکنیم، مشکل نداریم. بسیار اگه دیزاین مشکل هم باشه، هر رقم دیزاین که داشته باشه که بیخی دیگه سخت باشه ما قبول داریم. ماشاءالله نام خدا. اینجا هم دوستای اگه جا بسیار بسیار مقبول رنگ سیاست که یخک کار شده ایره دیگه میتونیم کمک پرکار بگویم. بله یا کم پرکار است، گل لاله است، یا لانی است اگه اینجا ما خفاشی میگه با گفته چی خفاشی امی ام پیشوری کار شده. بسیار خوب. امی مدلای عجاب که است که مثلا یالانی میگن یا پروانه‌ای میگن، ببخشید دوستا، دیگه کدام مدلا داره؟ مثلا به می نمایش میشه نمایش بگین، بسیاری دوستا نمایش نمیفهمن. عجاب راست میگنش، عجاب آستین ریب میگن، دامن ریب است دیگه، هم یالانی است، همی عجاب میگنش. بسیار خوب. بله عجاب خوب است که پیس است. بسیار تو پیس هم کار شده که مثل چپان وری که پوشیدمش بزنید یک پیران می داشته باشه، سرش یک چپان می داشته باشه. بسیار خوب. اما ده ای آخرها بسیار مود هم شدن. بله او مود شدن فعلا اول فعلا زیادتر همی گلار از پیش ما انتخاب میکنن، خوش میکنن، ما میره تولید میکنیم. بسیار خوب. و امی حجاب هم که از دوستا تمام سال سیزن داره، بخوایی یا نخوایی مثلا زمستان شوه مجبور استی که حجاب بخمل بخری به خاطر هوا سرد میشه، و در تابستان هم باید از او حجابای نازکتر بخری. میشه که شما بر ما بگین تا چی زمان شما حجابای بخمل تولید میکنین در سال؟ ما تا وقتی که مشتری تقاضا کنه تولید کرده میریم، ما مشکل نداریم که در مودم که مردم تقاضا داشته باشه ما تولید میکنیم. بسیار خوب. کارخانه ما کس با کارخانه بازار فرق میکنه، در کارخانه از ما تولیدات ما تا وقتی که مشتری تقاضا داشته باشه ما تولید میکنیم، مشکل نداریم. بسیار عالی. و درباره حجابای تابستانی تانو معلومات بتین که البته فعلا خونه سیزن شام نیست، فصل شام نیست، درباره اونا بر ما معلومات بتین که تکی از اونا از کجا گرفته میشه و داخلی است یا خارجی است، کدام دیزاین ها میباشه؟ تکای بهاری ما کس هست، تکای زیادتر مود کس، تکی ندا هست، تکی چروک میگنشه، دیگه یک رقم تکی ساتنی هست، دو کار میشه که باز در ساتن زیادتر یخه کار میشه، تکای ندا یا کس دزدوزی و چیزا کار میشه. بسیار خوب. این دوستا یک حجاب دگام هست که این تفاوتشی هست که یخکش هم رنگ خودش هست. آه حجاب ماجیگری، یخکش جیگری است، ایره بارانی میگن. بله ایره بارانی میگن که بسیار خوب. این نامای از اینا را خودتان مانده این یا نه از اول بوده این نامای؟ نامای از یارو دیگه یا خودشان این نامشان از بارانی. خب بارانی. بله بسیار نامای خوب داره. چیزی که دیزاینر ما بگویم و بازم را. بسیار عالی بسیار عالی. اینا هم دمو سایز هستن؟ بله ای هم چهار سایز داره، چهار سایز داره و نوره. خب قیس جان عزیز، درباره سمپلایتان بر ما معلومات بدین که روزانه میکشین سمپلا را یا ماهانه؟ از ما سمپل ما روزانه کشیده میشه که دفته چند سمپل میشه که دیزاین های جدید میشه که تو مثال در یک هفته ما 5 سمپل 6 سمپل دیزاین جدید که نو تازه ما میکشیم. بسیار عالی. قبلا هم از ما زیادتر دیزاین ما به فروش رسیده، سودا شده، قدر دیزاین پیش ما نمانده. بسیار خوب. نمایندگی های دیگه هم دارین یا نه فقط همینجا میباشه؟ فعلا یک نمایندگی داریم که میجاست که در آینده بخیر انشالله میخواییم که ما در ولایت ها نمایندگی خدا انتقال بدیم. انشالله. قیس جان قسمی که در اول گفتن در حدود 20 نفر اینجا کار میکنن، مشغول کار هست. و حالا ما اومدیم داخل کارخانه تا ببینیم که حجابا چگونه آماده میشن
و چی تعداد کارمندا اینجا هستن. فعلا هم مسئول کارخانه با ما هستن. سلام علیکم. سلام علیکم. با سلام خدمت شما و تمام کسایی که چینل شما را تماشا میکنن. بسیار تشکر. در خدمت شما هستیم. زنده و سلامت باشین. میشه که بر ما بیننده یک معرفی داشته باشین؟ محمد داود صدیقی هستم، مسئول همین کارخانه حجاب که به نام کارخانه ملکت الخلیج است. بسیار خوب. مصروف کار است. بسیار خوب. و مشهور به استاد داود دیگه. بله. بسیار خوب. خب استاد داود، من امروز میخوام شاگرد شما باشم، بر ما بگین کمی حجاب اولین مرحله اش از کجا آغاز میشه، چه قسم ساخته میشه و اینجا مرحله بروش است دیگه. بله. حجاب خو اول باید طراحی شه، نظر به خواست مردم، نظر به تقاضای بازار که چی یک چیز به اصطلاح فروش داره، چی زیادتر از طرف مردم، تقاضای مردم چی هسته، باز او طراحی میشه. بعد از طراحی یک سمپل گرفته میشه، او سمپلش به اصطلاح یخک یا مثلا موردوزی یا هر چیزی که لازم باشه، نظر به خود دیزاینش طراحی میشه. باز بعد از او میره به بازار عرضه میشه و نظر به خواست مشتری، اگه تغییرات خواست برش تغییر میاریم، اگه نه بعد از امو تولیدش شروع میشه. و اول باید او را ما پاتنش یا الگویش به اصطلاح در روی کاغذ بکشیم، از روی از امو کاغذ سایز بندی میشه در سایزهای مختلف، از سایز 54 مثلا شروع میکنیم، 54، 56، 58. بعد از او نظر به مو دیزاینش، رنگش انتخاب میشه که در چند رنگ باید تولید شوه، تعدادش مثلا مشتری ها چقدر تقاضا داره، نظر به مو تقاضای مشتری تعدادش به اصطلاح تعیین میشه. حدود 100 یا 150 تا از هر دیزاین ما تولید داریم در روز، به این شکل تولید میشه. نوعیت تکام نظر به دیزاین فرق میکنه دیگه؟ بله، 100%. بعضی دیزاین هایی هست که مثلا در تکای که زخیم باشه و دبل باشه ده او خوب نمیاد، در تکای نازک، در تکای که تابستانی باشه او امو تنخورش بهتر میاد. نظر به تکه فرق میکنه. و فعلا هم این تکه که روی میز است که میخواین بروشش کنین آماده بروش است دیگه. تکه بخمل رنگ لاجوردی است. بله، تکه بخمل است. تکه که به حساب ما خو تکه بخمل همون رقم که قبلا هم شما هم گفتین، قبلا تکه بخمل زیادتر در رنگ سیاه تولید میشد، ما نوآوری را کردیم. البته شاید کسای دیگه هم این کار را بکنن، منتها ما خودمون گفتیم همین تکای بخمل به خاطر از این کار زیادتر مردم از حجاب استفاده میکنه، با همین حجاب در مهمانی هم میرن، در محفلا میرن، باید امو شکل پیران واره به رنگای مختلف باشه و این رنگ لاجوردی بسیار یک رنگ مقبول است که مشتری هم بیشتری را خوش میکنن. در رنگای دیگه هم از رنگای پیازی هست، رنگای مثلا طلایی از زیتونی است که تقاضای مشتری هم بسیار زیاد است همین رنگا. تکه جلادار است دیگه؟ بله، یک جلای خاص داره. آه، تکه کوریایی به اصطلاح تکه کوریایی برش میگن و تکه کیفیتش هم بسیار بالاست که تکه دبل است. استاد بر من بگین به خاطر خیاطی کردن و یا به خاطر از اینکه استاد شدن چقدر تجربه نیاز است؟ تجربه خو من خودم شخصا تقریبا 20 سال است که همین کار میکنم. بازم کار خیاطی یک کاری است که آدم استاد نمیشه، یعنی همیشه باید آموزش ببینی، همیشه باید تجربه کنی، کار یاد بگیری، تا آخرش باید دمی کار در حال یادگیری باشی. بسیار خوب. در خیاطی استاد کدام کار بسیار مشکل است؟ در خیاطی اول همی دیزاینش یا هم طراحی کار بسیار مشکل است که مشتری بتونه او رو قبول کنه. بعد از او همی قیچکاری و خطکشی و ایناش بسیار مشکل است. خود هم پاتن کشیدنش یا هم دیزاین کردن یک کار بسیار مشکل است. مشکلات خود داره، دختش هم مشکلات داره، هم حتی اوتوش هم مشکل داره. اوتوی که در داخل خانه میزنن تا اوتوی که در کارخانه زده میشه بسیار فرق میکنه. درباره از اینا هم صحبت میکنیم، درباره این فرق و تو هم فراموش ما نشه. خب استاد، اینو بگین که به خاطر ساختن یک حجاب کدام مراحل طی میشه؟
خب امو رقم قبلا هم بر شما گفتم، اول باید یک اجاب انتخاب شد که چی ما میخوایم بر مشتری عرضه کنیم. نظر به خواست مشتری طراحی میشه، بعد از او به حساب روی کاغذ پاتن ازی کشیده میشه، باز از روی کاغذ یک سمپل میگیریم، باز او دخته میشه، باز میره در کارخانه یخک داریم، یا یخک کار میشه یا خانما کار میکنن، به حساب دستدوزی میکنن، موردوزی میکنن، بعد از موردوزی کارش تکمیل میشه، یا بعد از همو یخک آخرین مرحله شونه مو یخک یا موردوزیش هست و بالاخره به بازار میای و ما دختر خانما و خانما میخریم. بسیار زیاده فکر میکنیم چه قاسان یا جور میشه، کار آماده خواه همون طرح فکر میکنن که بسیار یک کار راحت هست، همون تو به اصطلاح لقمه تیار است که بعض وقتا دمی قیمتاش هم زیاد چنزنی میکنن. چنزنی خود افغانستان رواج است دیگه، در هر کار که به حساب ایجا قیمت مقطوع نیست که مثلا بگه اینی کار یا اینی زن قیمتش اینی چیز است، حتما او یک چیز پایین تر میگه. حال جدیدن رواج شده که هر قیمت را که میگه او نصف او قیمت را برات میگه، که مثلا بگه 5000 میگه نه 2500 ارزش عزیزتر دیگه، باید چنه بزنی تا که جور آمد شد. و مگر به این زحمت و تلاشی که به خاطر ساختن حجاب کشیده میشه و در کارخانه حجاب ساخته میشه، ببینیم واقعا ارزش اون قیمت را داره، باید قیمت خوب برش پرداخته شود. اما یک اصطلاح هست میگه قیمت به حکمت نیست، ارزان به علت نیست. خب ما کوشش میکنیم که کار را عرضه کنیم به بازار که واقعا به اون قیمت که ما تعیین کردیم یا برای مشتری میتیم ارزش همون قیمت داشته باشه و بتونه یک چند وقت از او استفاده کنه، نه اینکه مثلا بعض کارا هست که مدام یک شست ششت او از بین میره یا مورایش خطا میخوره یا یخکاش کلش مفته. از ما فضل خدا تا حالا کس شکایت نکرد، بسیار با کیفیت عالی است. بله بله، واقعا هم دوستان خودشان دیدن در تصویر که بسیار اجابای عالی و زیبا و تکه بسیار خوب. امی از شستن گپ زدین استاد، یک رقم تکه است که می بوشوش یا کوتاه میشه یا خرد میشه، مجبور که چی ساخت؟ آخو اون گفتم همون تکایی که ارزان است به اصطلاح کیفیتش با این است، او در ششت حتی در اوتو کردن هم خود جمع میکنه، هم خود جمع میکنه، خرد میشه، کوتاه میشه، هم یک بغله میشه. کاری است که اصلا به حساب قابل ارزش هم پیسه را نداره که او را به او قیمت میخرن. او کار یک دفعه است که ما او کار را نمیکنیم، به خاطر که ما میخواییم این کار را انشالله و توکل خدا گسترش بتیم در ولایت افغانستان، تولید ما را اضافه کنیم، به حساب کار باشه که مشتری همیشه دیگه سمت کار مثلا خارجی یا عربی نره، همین کار ساخت وطن بگیرن و انشالله کار ما هم از نظر کیفیت از کار خارجی که بالا هست و پایین نیست. انشالله که به روز برسیم که تمام تولیدات وطن خود ما باشه و ما معلومات بتین که در یکی قسمت چی تعداد نفر هستن و در کدام بخشا کار میکنن. در این قسمت خدمت شما عرض کنم که تقریبا 15 الی 20 نفر مصروف کار هستن، اکثریت از یا حدودا 15 یا 16 سال سابقه کار دارن. چند نفرشان پیش خود ما تقریبا 15 سال است که کار میکنن، کسایی هستن که به اصطلاح قبلا در ایران هم پیش خود ما کار میکنن. اکثر از این بچه ها همون قبلا هم گفتم در این کار باید آدم تجربه کافی داشته باشه. این کسایی هستن که اکثریتشان در خارج کار کردن، استادایی داریم که در ترکیه کار کردن، تولیدی های لباس در ترکیه کار کردن، در دبی حتی کار کردن، در ایران همراه خود ما کار کردن دیگه. برای از این کار باید تجربه کافی را داشته باشم، به خاطر که ما این کار را که شروع کردیم خواستیم یک کار باشه که استاندارد باشه، کیفیتش بسیار عالی باشه، کسی شکایت نکنه. اگه دکاندار میبره یا کسی که مثلا در خانه از این استفاده میکنه، تمام کسایی که از این استفاده میکنه باید راضی باشه. به مو خاطر ما
اینجا تقریبا 15 نفر کار میکنند که بخش زنانه خانمایی که کار میکنند بخش دزدوزی و یخک شاندن اینا کارخانه جداست، در جای دیگه است و اینجا فقط همون کسایی هستند که بخش دخت هستند. بسیار خوب. استاد بیشتر هم گفتین که اوتویی که در کارخانه صورت میگیره تا اوتوی خانه بسیار فرق داره. انال بر من این فرق از ایره بگین که چیست؟ بسیار یک اوتوی جالب هم هست، تفاوت هست. اول فرقش ای است که اوتوی بخار است. این اوتوی بخار لباس رو نمی سوزاند. حالا شما توجه کنین وقتی که چیز درز که امروی ماشین گرفتن این را که وقت که اوتو میزنه حاجت از این است که به حساب او را یا سرش دیگه تکه بندازن در خانه خو دختر خانم ها که اوتو میزنن سر از امو لباس یک تکه دیگه را مندازه به خاطر که یا نسوزه یا مثلا رنگ از امو تکه تغییر نکنه به اصطلاح خیاطی او را میگن پیس نشه. اینجا این اوتوهای ما اوتوهای بخار است و شکل اوتوکاری که در کارخانه زده میشه چه تمام درزایش اوتو میزنن در خانه خب درزای لباس اوتو نمیزنن تمام ریش اوتو میزنن خلاص تکه بخمل اصلا از روی اوتو هم نمیکنن وقتی زود میچسبد اوتو این اوتو باز امی خوبی را داره که اگر از روی هم اوتو بزنن اما بخارش شکل تکر تغییر نمیده. بسیار خب بفرمایید امروز قدم زدم میریم دوستا صحبت میکنیم و تفاوت اوتوی خانه تا اوتوی کارخانه را بر ما استاد گفتن. استاد اگر بخواهی کس شاگرد شود خیاطی چقدر وقت در بر میگیره تا خوب صحیح یاد بگیره؟ بستگی به خود شخص داره که به حساب چقدر استعداد داشته باشه و چقدر پشتکار داشته باشه. علاقه بسیار مهم است. علاقه بسیار مهم است. کسایی هست که به اصطلاح علاقه ندارن به جبر زمان یا مثلا به دلیل مشکلات اقتصادی آمدن در کارخانه کار میکنن با شاید 4-5 سال هم کار کنن کار یاد نگیره ولی کس که علاقه داشته باشه به این کار و بخواه که در آینده خودش این کار رو بکنه شاید در 1 سال هم کار یاد بگیرن. نظر به علاقه خودش نظر به استعداد و علاقه است. این قسمت دخت صورت میگیره دگر اینا تمامش بروش هایش خودتان انجام میتین یا نه هستن دگر نه کار بروشش کار به حساب امو پاتن کشیدنش کلش مربوط خود ما میشه دختش مربوط از اینا میشه که امو دیزاین را که ما قیچی میتونم بر از یا یک دانش مثلا بر شانشان میتونم که اینی کار قرار است که در این هفته ما 100 تا یا 150 تا از این کار تولید بکنیم باز به با اساس امو سایز بندی بر از یا تقسیم میشه رنگ بندیش سایز بندیش دیج دختر میشه. و تار که در دخت از استفاده میشه استاد کدام تار است؟ تار عادی است یا کدام تار مخصوص داره؟ تار خو نظر به تکه فرق میکنه. بعض تارای ما هست که تارای دبل است یعنی فیته را که میدازن در تارای معمولی دخته نمیشه این ماشین ها تار میکنه بخاطر امو فیته که دخته میشه باید از تارای دبل استفاده کنیم یا در بعض جای یک تار هست مثل سیموار است از او استفاده میشه. خب دوستای ادامه میدیم این قسمت هم امو فیته که دوارش صحبت کردین امو را میدوزن فکر کنم امو یه حق از دگر دیزاینه که به حساب لیس هم برش میگن و چیز هم میگن فیته هم میگن ایره میبینن که بر دو تار دختر میشه بخاطر که یک تار کنده میشه. دخت از یک کم مشکل تر نیست از خود تکه کده؟ بسیار مشکل هستی خود تکه خب بسیار ماشین ها کمپیوتری هست سرعتش هم زیاد هست و بسیار سرعت میدازه ولی امی فیتر باید بسیار به احتیاط بدوزن که از پیششان کج نشه و یا کدام جایش
بیننده برنامه بودین و هستین که دیدیم که کارخانه حجاب چگونه حجاب آماده میشه و مراحلش که بروش کردن دختن و دختن فیته یخک بود که بسیار زیاد مشکل بود و نام خدا برادرای ما اینجا فعالیت میکنن، مصروف کار هستن، خیلی ها با استعداد هم هستن، واقعا که باعث افتخار ما هستن. استاد در یک قسمت هم حجاب ها هستن، اینا بر ما بگوین که چند فیصد آماده شدن؟ این حجاب ها خب تقریبا 50% کار از اینا شده. این کارهایی است که به اصطلاح برای یخک دوزی یا مراد دوزی اینا آماده شده، این را تکمیل نمیکنن، فقط این پیشروش تکمیل میشه، قسمت سر شانش درس گرفته میشه، به خاطر که در دستگاه مانده میشه این باید واز باشه و وقت که کار یخک و مرادوزی یاش خلاص شد باز باید از درس گرفته میشه و به اصطلاح اوتو زده میشه آماده بازار میشه. هر کدام از یه نظر به دیزاینش اما قسمتش دختنه میشه اما طور دیگه؟ آه دیگه، بعض کارهای ما هست که تنها قسمت سر شانه از یخک کار میشه، به مخاطر اینمی قسمت از این باز اون گذاشته میشه و بعض کارها هست که اینی قسمتش یخک کار میشه یا مرادوزی کار میشه، باز دو صورت به این شکل این تکمیل میشه، تنها این قسمت پیشروش کار میشه. بسیار عالی. دوستای عزیز شما هم در تصویر دیدین که بسیار مقبول و زیبا حجابا اینجا آماده میشه، واقعا هم جای افتخار است. بسیار تشکر میکنم از شما. خواهش میکنم. تشکر از شما. انشاءالله که همیشه موفق باشین. بیننده برنامه ما بودین، انشاءالله که خوشتون آمده باشه برنامه که از تولیدات داخلی وطن خود ما که جای افتخار است که امروز در کشور خود ما و در شهر کابل چنین کارخانه وجود داره که حجاب تولید میکنه و بسیار زیاد تشکر میکنم از شما قیز جان عزیز که در برنامه با ما همراه بودین و همکاری کردین. تشکر از شما. تشکر. زنده و سلامت. خوش آمدین. خوش آمدین. تشکر میکنم. عزیزای دل سپاسگزارتون هستم که مثل همیشه ما را حمایت میکنین، بیننده برنامه های ما هستین، همچنان لایک و سابسکرایب فراموش نکنین. این بود برنامه امروز ما، تا برنامه بعد خداوند.